باده بستانی کنم، عذابها با دریا پشتبانی. از من یاد کن به شادمانی، هنگام خوردن آبیرانی. بگویم از آذر بانوی آتش، نمیدهد راه به بدی در ذاتش. دور میکند من را از انسان با شعله آتش. منم امور داد از باور مردمانه، زرتشت تاریخ شناس، اهورام از دارا سپاس که مرا کرد نگهبان و پاسدار سرسبزی گیاهانه سرزمین دل تاریخ ایران. بانوی از زیبا رویان، در قل ماه خزان گشوده چشم این جهان، که نامش بود بانوی باران. تا گذشت و شد او یک جوان، جهان شد تاریک و بیباران. رفت به نبردی در دل کوهستان، با دیدی در هیبت شیطان، که بودی و خشکسالی در جهان. تا شد با بانو دست به گریبان، کردش عصیان و از دست داد جان. ندامد که بشو در هیبت اسبی نمایان، به تازه در دشت و بام و بوستان. تا سد شود رنگ بیابان، گفتا من که رفتم نیزار بان. تا بدهم به رنج مردمم پایان، در همان لحظه که شروع شد باران. برگشت او در هیبت یک انسان، دادم به شما نعمت باران. تا شکر کنید عزیز دل